مالک اشتر بزرگوار وقت انسان توق در زندگیشی که در زمان امام علی علیه السلام بود، سخت‌ترین اعتقاد به ولایت علی علیه السلام که صدره بزرگوار. واقعا انسان اوتم آدم غبطه مخره که وقتی مالک اشتر شهید میشه، امام علی علیه السلام برای مالک اشتر این خطاب را میده که ای مالک تو برای از ما اوتر است که ما برای رسول خدا بودم، یعنی ما تو اوتر است برای اسم. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه اعتقاد به امام خودی داشت، معتقد محکم و مستحکم نسبت به امام خو امامت خود کسته داشت، به اعتقادات اسلامی کسته داشت. شما چقدر اعتقادات اسلامی از مو مضبوط است؟ اگر واقعا اعتقادات اسلامی از مو مضبوط بود، مو برای عدل پروردگار الهی اگر معتقد محکم می داشتیم، مضبوط می داشتیم، مو اگر برای مرگ کسته اعتقاد محکم می داشتیم، مو شما طرف گناه کسته نمو رفتیم.